امروز تبدیل شدم به بهترین فوتبالیست تاریخ، یعنی کریستیانو رونالدو. خب به نظرم باید اولین کاری که رونالدو میکنه باید بریم یه صبحانه ململانی بزنیم. آقا اینم از استادیوم سانتیاگو برنابو، چقدر هم خفنه. بریم داخلشو ببینیم. آقا اینم از داخلش، میبینید چقدر خفنه. ممنون که این ویدیو رو دیدی و تا ویدیو بعد خدا حافظ.